سلام، من اطهر هستم، شف هالستیک از استانبول زیبا و اینجا همچنان استودیو اطهرز مطفاک. این شماره از پادکست ما اختصاص داره به آداب کباب بخش اول بر پایه کتاب سیر تا پیاز آشپزی جناب نجف دریابندری. بریم برای مقدمه. کباب فقط یه غذای خوشمزه نیست. کباب یه رسم، یک آیین از سبک زندگی ما ایرانی ها. از نشستن کنار منقل، از صدای سیخ روی آتیش، از نون داغ و گوجه زغالی تا همصحبتی و مهربونی. ما ایرانی ها وقتی از کباب حرف میزنیم داریم از خاطره هامون حرف میزنیم، از مسافرت ها، دور همی ها، پیکنیک های جمعه، بوی گوشت سر ظهر کنار رودخونه یا وسط حیاط خونه مامان بزرگا. این اپیزود یادآوری یک مهارت قدیمیه و ربطش دادن به آدابش و دانشش. ما اینجا آداب پخت کباب به سبک ایرانی رو با هم مرور میکنیم. پس با من همراه باشید. بخش اول، بیاض کردن گوشت. شرط اول کباب خوب گوشت خوبه. برای اینکه کباب نرم، لطیف و خوش طعم باشه، اولین اصلش بیاض شدن گوشته. بیاض کردن یعنی چی؟ یعنی بعد از ذبح گوشت باید چند روز توی یخچال یا سردخونه بمونه. چند روز، نه خیلی کم، نه خیلی زیاد، بین 3 تا 15 روز، بسته به نوع گوشت و شرایط نگهداری. نجف دریابندری توی کتاب سیر تا پیاز آشپزی تاکید میکنه که گوشت بیاض شده اصلاً نیازی به ماست و پیاز یا مواد ترد کننده دیگه نداره. برعکس، این مواد طعم اصلی گوشت رو تغییر میدن و در نهایت اون چیزی که درست میشه دیگه یک کباب ساده و اصیل نیست. بریم یک خورده تکنیکی تر جلو بریم. بخش دوم، کاردی کردن و کنجی کردن راسته. راز لطافت کباب برگ. برای کباب برگ بهترین انتخاب راسته گوسفند یا گوساله است. اما صرف انتخاب راسته کافی نیست. این گوشت باید درست پاک بشه و درست برش بخوره. کاردی کردن یعنی بریدن سطح گوشت به صورت سطحی تا گوشت موقع پخت سریعتر بپزه و نرمتر بشه. کنجی زدن یعنی بریدن راسته به قطعات مستطیلی، معمولاً حدود 10 تا 12 سانتی متر. قطعات باید به اندازه‌ای باشن که نه ضخیم باشن که گوشت نپزه، نه نازک که بسوزن و زود خشک بشن. گوشت بعد از این 2 مرحله آماده سیخ زدن و آتش دیدنه. بخش سوم، کباب کوبیده. از تاریخچه تا راز سیخ زدن. کباب کوبیده برخلاف سادگی ظاهریش یکی از سخت‌ترین کباب هاست. اینجا فقط مزه مهم نیست، تکنیک و دقت شرطه. گوشت مناسب کوبیده سردست گوسفند با ترکیب حدود 30% چربی، نه خشک نه چرب. پیاز کاملا آب گرفته و گوشت باید بعد از چرخ شدن استراحت کافی رو در یخچال ببینه. سیخ زدن کوبیده. دست باید مرطوب باشه. سیخ سرد و خشک. با فشار یک نواخت گوشت روی سیخ خوابیده میشه، بدون ترک، بدون شیار. آتش کوبیده. زغال کوبیده. زغال باید خاکستر گرفته و قرمز باشه، نه شعله دار. چند دقیقه اول نباید سیخ‌ها رو دستکاری کرد. بعد از اینکه کباب خودش رو گرفت میتونیم بچرخونیم و در نهایت کمی
کره یا آب لیمو روی هر سیخ بزنید. کنارای کباب دوستان همراه هر بشقاب کباب: گوجه کبابی، فلفل، ریحون. گوجه کبابی همراه ثابت و جدی کبابه. گوجه های کوچیک رو به سیخ میزنن و کنار گوش میذارن. وقتی لکه های سیاه افتاد، یعنی پوست گوجه کمی باز شده، اون گوجه پخته، پوست سوخته، مغز داغه و خوش عطر. فلفل سبز هم گاهی در همراهی حضور داره. فلفل سبز تند هم گاهی همراه گوجه روی زغال گذاشته میشه. نان، ریحون، پیاز سفید و دوغ، اینها همراهان همیشگی سفره کباب هستند. نه فقط برای تعادل طعم، بلکه برای کامل کردن لذت سنتی. نوع آخر کباب، جوجه کباب. مرغ مناسب کباب باید سالم، رسیده و حدود 750 گرم تا 1 کیلوگرم باشه. برای مرغ هم بیاض کردن لازمه. حداقل 2 تا 3 روز توی یخچال. حالا با استخوان یا بی استخوان. برای طعم بهتر البته با استخوان، اما برای مهمانی‌های رسمی بی استخوان. سیخ زدن اصولی: تکه های ران و سینه جدا سیخ میشن، چون ران زمان بیشتری برای پختن میبره. سیخ ها مرتب چرخونده میشن و حین پخت با کره یا روغن چرب میشن. کباب فقط غذای یک لحظه نیست، یه رسم، یه مهارته، یه آیین که از دل تاریخ و سلیقه بیرون اومده. از بیاض کردن گوش گرفته تا کاردی زدن و کنجه کردن راسته، از سیخ زدن کوبیده و آتش دادن حساب شده تا گوجه زغالی، ریحون تازه و نون داغ لای کباب. هر قدم یه بخشی از سنته، سنتی که باید زنده بمونه، نه فقط با خوردن، بلکه با دونستن و درست پختن و روایت کردن. من همچنان اطهر هستم، از آشپزخانه خودم تا سفره ذهن شما. هر بار تلاش میکنم غذایی رو روایت کنم که فقط خوراک نیست، بلکه بخشی از فرهنگی که هممون بهش افتخار میکنیم. پس تا اپیزود بعدی، غذا قصه میگه و بدن گوش میده. همراه ما باشید. خدا نگهدار.